فما يقول سلام شما خواست بکنه خوب نیوز شیر کنم که تایم مگزین که است تازه نشر کرده که است ای درباره ازی است که سلیمه مزاری که است نه صرف زنده بلکه در امریکا شما خودون چون رفته در گوگل میتونین سرچ کن خودون چون که است خودی آرتیکل رو بخوانین اون دبلی چیزا تایتل شده دبلی اسکرین شما است شما میتونین خودون چون بون سرچ کن بخوانین لیکن برای از ما که است ما میخواستم اونایی که انگلیش که است خوانده نمیتونه برای که اونایی که نمیخواه پورا آرتیکل بخوانه برای از که است کم تفصیل زیر که است تیز که است در درگی کټه کټه کبایشر که است میزنم سلیمه مزاری که است همونطور که میشناسین و گورنری چارکند چیزا بود صوبه بلخ که است که چارکند ضلع چارکند که است نزدیک بارڈر ازبکستان بوده. خب وقتی که مزار که است سقوط بنا و کابل که است سقوط نه یک بلوگ نیوز آمد که سلیمه مزاری که است طالبان گرفته و کشته که است خلاصه تا امروز که است درک که است ترسه معلوم نبود دیگه امروز اینال که است تایم مگزین که است تازه رپورت کرده که اینا نه زنده بلکه اینا که است در امریکا. خب خلاصه منیزی که است ما کم میخواست چند امپورتنت پوینت بود منیزی آرتیکل که مو شیر کنی یکی است که منیزی واقعی نشان بده که سلیمه مزاری می مطابق میقص چیزا که تیر شده میقص دمزی ریسنت ایونتس که دمنیز نشده میقص که دارک ایونت تقریبا دیگه که واپس چیزا که است حکومت تکیری یکوتر مردم ها رفته در پیشی یکوتر گروه رفته که اونا که است سوچای نه صرف نسل پرستی والا که است داره بلکه افزو والا سوچا داره که نسل کشی والا و دیگه که است پاور مناپلی و دیگه که است سختگیری مذهبی که است. خب بله ذکر مطابق از این آرتیکل وقتی که سلیمه مزاری گورنری چیزا میشه گورنر چارکند میشه طالبان بله از ناکی اتکدو شروع منه خوچی لوکل ملیشیا که است خوچی جور نه خوچی که است ترین نه خوچی که است اونار سرپرستی میکنه. خب من اینترنشنل میڈیا بلیزی کافی دیٹیل کستا شده شما میتونین گوگل کنه بلوگ آرتیکل بخوانین لیکن مطابق ازی کستا بلیزی ایریز نا کستا 30 دفعه طالبان کستا حمله کرده بوده 30 دفعه کستا نه صرف کستا اونار حمله از نار کستا پسپا کرده بلکه بسیار کلان مقداری آدمایش اونار کیژوالتی شي تا کشتار از نا کستا بسیار زیاد بوده دمنیزو کستا نقصان شي و در 2020 کستا ما میرم طرف تا 2020 کستا این که است تبلیزی که است تقریبا چیزا کده صدن طالبان را که است مجبور کده بوده که اونا که است در زنا که است تسلیم شنه یعنی یک زن دبلی یک دن ریزه دیستریکت چارکند مطلب حساب کنو 4 خود فارسی 4 کند که است معنیش است 4 دن آبادیا که است خو یک ریزه ضلع دبلی نزدیک بارڈر ازبکستان که است او جگه که مزار وری کلان شهر تاب وردن تنست هرات وری موش کدی که است زیاد جنگ نه فل د قراری مزار زیاد حمله نشته بلی شي و یک بلوک شارع که است بغیر چیزا شد بلی زی که است 30 دفعه حمله شته باشه و نه صرف مسلسل نه صرف که است دفاع تنست بوده بلکه یک بلوک جولتی کده بوده بلکه اونار مجبور کده سرندر کنه. خب واقعی یک سلف مید هیرو است اگر ما بخوایم مطلب در مقابل ازی ورم کست یک زن کسته دیگه در نظر از ما امپورتنت گپ منیزیه که امی قضا واقعی که ما منش بیان کردم می است که سلیمه مزاری خود رو جور کرده بود واقعی یک ثابت کرد از هیرو از بعد اینترنشنل میڈیا کسته دیسکاور کرد و او یالی کسته فیسی اینترنشنل میڈیا کسته ولی جور شده. خب خلاصه برای حاضره وقتی که ما تاریخ شر میخواندی مردم ها گبازی چندن خاطو که استمانه تاریخ حاضره که گواهش میزنه دیگه او مردم ها خیال میکرد که افسانوی کردار است اینی سلیمه مزاری واقعی یک دنه زنده کردار است منه تاریخ حاضره که واقعی که است هیرویک که است بوده. خب مباری زیاد چیزا نمونم پوری دولی خودی آرتیکل که است چطور منیزی تا کده بخشش باش تا ما گپ صحیح شاید نیه منیزی که است چطور که است جان خود خورق جان خانه خور که است خاندان خور که است بچاو کده از منیزو که است وقتی که مزار چیزشته سقوط کرده
چیزا کسته سلیما مزاری قد شوهر و قد اولته کسته کوشش کرده در قدم زو قافله کی چیزا بوده دوستم بوده و منیشی عطا محمد نور بوده اینا میخواسته از باردر حیرتان کسته منی ازبکستان بوره دیگه ازبکستان کسته عطا محمد نور میله تیر شونه دوستم را میله تیر شونه لیکن سلیما مزاری را اجازت نمیده که منی ازبکستان بوره دیگه اینا از اینچ کسته واپس مجبور میشن کسته منی دیهاتا پوٹ شده خود خود واپس به مزار باز از مزار کسته واپس اینا کسته برقا پوشیده کسته پوٹ شده اینا کسته طرف کابل مای بس د کابل کې میر صاحب اینا کسته بریزی کنار جگیش پیدا نکنه زی خانه د دیگه خانه از خانه د دیگه خانه بس اینا کسته ایتر انفرمیشن خور کسته قد گودنه آزرا کی جرنالیست بوده و کسته خود چی را از ملی چیزا کسته تیر کده بوده خود خود د فرانس رسنده بوده د تروی ازو کانتکت نه خود خود انفرمیشن خور میده که ما مطلب د کابل است ما کسته زنده ایم بس ازو بادو کسته قد گودنه کینیدین چیزا مرو بچی آزرا کسته قد گو کینیدین جرنالیست مونه کیو کسته چیزا کور مکده افغانستان کسته بازو کینیدین کسته قد سټیټ ډپارټمنټ کی امریکا کسته چیزا نه بس سټیټ ډپارټمنټ کسته بس برای شرا مطلب بندوبست مونه کی را چیزا کنه از من کابل کسته زیر هلیکاپتر برو بدر کنه بایر شهر د قطر از قطر کسته د امریکا بایر خلاصه اینی استوریه لیکن من ازی کافی دیتیل ما خالی تیز کټه کټه شروع گفتم خلاصه گپ منی که من خواستم شیر کنم من از دو پوینت و دیگه که اینا کسته سیو استن همادن د امریکا یکون شیر کنم دویم است که یک هیرو است یک ریل هیرو کی منی تاریخ حاضر است یکو افسانوی کردار نیه که گو کسوره جور کده باشه یکو رایتر شته باشه ایمیجین کده باشه جور کده باشه یک زنده گوشت منی گوشت پوست خون والا زنده آدم و کی کرکترش کسته منی انٹرنیشنل میڈیا جور شده و روی درویز مو کسته یک آدم جور شده خود خور کسته ثابت کده خب امیدنم که این نیوز کسته برای شما کسته باعث مسرت شما شده باشه خب یک جهان تشکر شما خوش